اما آنفولانزا یکی از راهکار زیاد داره. راهکارهای خونگی دم دستیشو میگم که بتونید استفاده کنید. راهکار دارویی زیادی که بعد حالا برید بگم. برای اینکه چون یه بیماری ویروسیه و التهابات ریوی و دستگاه گوارش و اینا رو درگیر میکنه و حتی حالا منجر به مرگ هم میتونه بشه. ما چه کنیم که پیشگیری اتفاق بیفته؟ یک، در طول روز هر روز در منزل اسفند و کندر دود بدید. اگر این حتی تو شرایط آلودگی هوا هم مؤثره که رسوبات و آلودگی ها و بیماری هایی که منتشره، اسفند و کندر دود بدید. اینم همینجا عرض میکنم باید همه مدارس، همه مکانهای عمومی، همه مهد کودکان، همه جاهایی که اجتماعات این چنین هست اسفند و کندر باب بشه. یکی از چرا میگم مدارس و مراکز آموزشی، گونی سیب زمینی تا حالا پر کردین؟ تا حالا گونی پر کردین؟ پر که میشه یه تکون میدید جاواز نمیکنه؟ این کار تکون دادن رو اسفند تو مغز بچهای من و شما انجام میده. یعنی اسفندی که دود میکنید توی سر کلاس بیاره یکی اسفند دود کنه. این استشمام عطر و رایحه اسفند مغز رو گرم میکنه، گنجایش مغز باز میشه و فعال میشه، گیرایی بچه‌ها بیشتر میشه تو مباحث علمی. حالا سوای از اون ضد عفونی کننده محیطیه. خب حالا اونایی که اهل دلید و مشکلی ندارید، اخ و طف نمی‌کنید، بعدتون نمیاد، عنبرنسا هم همین اتفاق رو رقم میزنه. یعنی دود دادن اون همین کار رو تو محیط منزل انجام بدید. هر روز اسفند و کندر دود بدید یا عنبرنسا دود بدید. این ضد عفونی کنندگی. یک. دو، هر روز استفاده داشته باشید. اینا همه برای پیشگیریه و حتی تو درمان هم مؤثره ها. هر روز استفاده مداوم کنید به مدل‌های مختلف از این شلغم. اون وقت حالا پخته شد چه طبق روال معمول آب پز میکنید و میخورید، چه تو سوپ و آش و این غذاها استفاده میکنید، چه این که همون شلغم رو اینی که دارم عرض میکنم این یه ضد ویروس، ضد عفونت، ضد التهاب، هر چی که شما ضدهایی که تو ذهنتون میاد این هست، ولی خونگیه، سالمه. شلغم رو داخلش رو خالی کنید با قاشق، انگار میخواد دلمه درست کنید، خالی کنید و توشو عسل پر کنید. این نسخه معروف استاد خیراندیشه دیگه. توشو عسل پر کنید و بذارید گوشه یا روی حرارت غیر مستقیم شعله گاز یا کنار بخاری یا شومینه، بذارید آروم آروم خودش طی چند ساعت پخته بشه. این عسل با این شلغم ممزوج بشه، یه لعابی هم میندازه. تمام این پک رو استفاده کنید، یعنی شلغمش رو، عسلش رو و اون لعابش رو استفاده کنید. این رسما اگر روزانه یه دونه از این استفاده بشه هم پیشگیری هم درمان. باز دوباره یکی از چیزهای درمانهای خانگی که شما برای آنفولانزا میتونید انجام بدید، پختن پیاز. یعنی پیاز رو بپزید تو آب، یکم این پیازه که پخت، حالا یکم عسل بهش بزنید، یه دونه پیازی که با عسل هم حالا یه خود شیرین شده رو مصرف بکنید روزانه. این خیلی عالی. این که روزانه که میگم، حالا کسی که مریض شد مثلا شاید بشه روزی 2 بار، روزی 3 بار، ولی در کل به صورت روزانه این پیاز استفاده، یا این پیاز پخته رو استفاده، یا بعضی هم حالا میتونید استفاده بکنید پیاز رو مثل چیپس و ماست استفاده کنید. پیاز رو برگ کنید بزنید تو عسل بخورید مثل چیپس و ماست. یه همچین حالتی. این فوق العاده ضد التهاب و ضد عفونت و ضد رسوبه. حتی تو این فصل دیگه چی کمک میکنه؟ امام کاظم علیه السلام مساج صلوات بفرستین. مریض شدن، امام کاظم مریض شدن، بعد دستور دادن که یعنی اطباء اومدن هر کی یه دارویی داد و فلان، اینا گفت بابا شما که عقلتون نمیرسه، اینی که میگم اون برید درست کنید بیارید من بخورم، مشکلم حل میشه، مشکل بیماریم حل میشه. و اصلا اون دارو به نام داروی ایمنی امام کاظم معروفه. داروی ایمنیه، اصلا اسمش روشه، پیشگیریه. اگر کسی هر 10 شب یک بار، این تابستانه و زمستانه داره، یعنی تو فصلهای گرم یه گیاه داره، تو فصلهای سرد یه گیاه دیگه جاگزینش میشه، اینو اگر به اندازه 1 قاشق چایخوری تو دهن بریزن و اجازه بدن همینجوری آروم آروم جذب بزاقی بشه و بره داخل دهان، این سطح سیستم ایمنی بدن میبره بالا. بچه و بزرگ هم نداره.
سطح سیستم ایمنی بدن آدم بیار بالا، نه تنها در مقابل آنفولانزا و بیماری‌های رایج، هر بیماری سطح سیستم ایمنی بدن بالاست. همیشه سیستم ایمنی بدن بالا نگه می‌داره. حالا اگر مریض شدن این رو باید 3 شب پشت هم دیگه اجرا بکنن که این درمانه. اون وقت یه قاشق چایخوری از این خورده میشه. از این دارو هم میشه، حالا چون خاصیت پیشگیری داره گفتم والا داروهای دیگه‌ای هم هست که این داروی ایمنی امام کاظم رو استفاده بکنید. حالا اگر خواستید میتونید همین سلامت کردن تهیه بفرمایید که استفاده ازش بکنید. اما حالا قبل از اینکه اینو استفاده بکنید حتما از این پیاز و از این عنبرنسا و از این اسفنده و از اون شلغم استفاده مداوم داشته باشید. کاملا ضد التهاب، ضد عفونت و همه این گرفتاری ها رو برطرف میکنه. یعنی چند تا چیز ساده خونگی در دسترس، ضد و پیشگیری کننده از آنفولانزا و بیماری های طیف این چنینیه.